guys, how are you doing? Welcome back to another class of 504 absolutely essential words in English with us, Learn and Enjoy. سلام همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه. به درس دیگه از مجموعه درس‌های 504 واژه کاملا ضروری در زبان انگلیسی از مجموعه درس‌های Learn and Enjoy با من سحر خوش اومدید. درس امروز قرار هست 12 کلمه جدید رو یاد بگیریم و رسیدیم به درس 25. حتما این درس رو ببینید و با ما همراه باشید. اما فراموش نکنید اول دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما به محض آپلود شدن مطلع بشید. So, let's get started. Word number 1. Architect. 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 The stress is at the beginning. Pay attention to the pronunciation of CH. In this word, CH is pronounced K. Architect. An architect is a person who makes plans for buildings and other structures. A maker, a creator. خب کلمه architect دو تا سیلاب داره. استرس رو سیلاب اول هست. CHش رو حتما که بخونید. همون کلمه ای هست که در فارسی ما میگیم architect. In English we say architect. خب حالا معنی این architect یا architect چی هست؟ A person who makes plans for buildings and other structures. شخصی که برای ساختمون ها و سازه های دیگر structures به معنی سازه بنا سازه های دیگه طراحی میکنه، نقشه میکشه. A maker سازنده، a creator خالق. در واقع architect معنی معمار، طراح، سازنده و خالق میده. Example A. The famous architect Frank Lloyd Wright designed his buildings to blend with their surroundings. یعنی معمار معروف فرانک لوید رایت ساختمانهایش را طوری طراحی میکرد designed his buildings to blend with their surroundings که با اطرافشون، با محیط اطرافشون عجین بشن، یک نواخت باشن، یک دست باشن. blend رو قبلا داشتیم به معنی ادغام شدن و با هم جور شدن در واقع بود. Example B. An architect must have a knowledge of the materials that will be used in his structures. یک معمار باید آگاهی کافی، دانش کافی، اطلاع کافی از موادی که materials، از موادی که در ساختمانهایش، در سازه‌هایش به کار خواهد رفت داشته باشد. یک معمار باید آگاهی کافی از موادی که در سازه‌هایش به کار خواهد رفت داشته باشد. Example C. General Eisenhower was the architect of victory over the Nazis in World War II. خب شاید اسم جنرال آیزنهاور به گوشتون خورده باشه. جنرال آیزنهاور معمار پیروزی بر نازی ها در جنگ جهانی دوم بود. اینجا معمار رو میتونیم طراح هم بگیم. طراح پیروزی بر نازی ها در جنگ جهانی دوم بود. Word number 2. Matrimony. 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 The stress is at the beginning. This word is a noun, means married life or ceremony of marriage. Matrimony به معنی زندگی زناشویی، زندگی متأهلی یا مراسم ازدواج هست. هر دو معنی رو داره. Example A. Though matrimony is a holy state, our local governments still collect a fee for the marriage license. خب یعنی اگرچه ازدواج زندگی زناشویی امری مقدس است، a holy state، ولی حکومت‌های محلی ما هنوز برای صدور گواهی ازدواج حق و زحمه دریافت میکنن، پول دریافت میکنن. Fee is the money you pay for something. Example B. Because of lack of money, the sweetness of their matrimony turned sour. خب lack of money یعنی پول نداشتن. به دلیل پول نداشتن، به دلیل بیپولی، the sweetness of their matrimony، شیرینی زندگی زناشویی اونها turned sour. خب
کلمه sour دقت کنید. ما در مقابل شیرین در زبان فارسی میگیم تلخ. تلخ و شیرین داریم. تو انگلیسی ما sweet و sour داریم. sour یعنی ترش. اما ما هیچ وقت نمیگیم زندگی به کام کسی ترش میشه. در زبان فارسی ما میگیم زندگی به کامشون تلخ شد. پس دقت کنید در این تفاوت‌های زبانی. به دلیل بیپولی شیرینی ازدواج به کام اونها تلخ شد. Example C. Some bachelors find it very difficult to give up their freedom for the blessings of matrimony. خب کلمه bachelors رو قبلا داشتیم به معنی مردای مجرد، پسرای مجرد. یعنی برخی از آقایون مجرد find it very difficult. این موضوع رو خیلی سخت میبینن. براشون خیلی سخته. To give up their freedom. که آزادیشون رو از دست بدن، رها کنن. For the blessings of matrimony. به خاطر موهبات زندگی زناشویی. پس اینطور یک بار دیگه جمله رو مرتب میکنیم. برای بعضی از مردان مجرد مشکل است که به خاطر موهبت زندگی زناشویی از آزادی‌های خود دست بردارند. Word number 3. Baggage. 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 Baggage is a noun. The stress is at the beginning. Means the trunks and suitcases a person takes when he or she travels. Or an army's equipment. خب کلمه baggage دو تا معنی داره. معنی اول به معنی چمدان و بار و بندیل و بار و بنه اساسیه. وسایلی که باهاش میریم مسافرت، کیف و چمدان و هر چی که با خودمون برای مسافرت برمی‌داریم. معنی دوم به تجهیزات ارتش هم baggage میگن. خب بریم با هم مثال ها رو ببینیم که به چه صورت استفاده شده. Example A. When Walt unpacked his baggage, he found he had forgotten his radio. زمانی که والت چمدونش رو یا اساسیش رو باز کرد، فهمید که رادیوش رو فراموش کرده یا جا گذاشته. خب کلمه baggage رو دوستان ما میگیم اساسیه، بار و بندیل، اما این کلمه uncountable هست و شکل جمع نداره. Example B. Mrs. Montez checked her baggage at the station and took the children for a walk. یعنی خانم مونتز وسایلش رو، اساسیش رو، بار و بندیلش رو در ایستگاه چک کرد و بچه ها رو برای یک پیاده روی برد. Example C. The modern army cannot afford to be slowed up with heavy baggage. یعنی ارتش مدرن نباید از سرعت خودش کم کنه، slow up، با حمل تجهیزات سنگین نظامی. جمله رو به این شکل میتونیم مرتب بگیم. ارتش مدرن نباید با حمل تجهیزات سنگین نظامی از سرعت خود بکاهد. بریم با هم سراغ کلمه 4. Word number 4. Squander. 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 The stress is at the beginning. Means spend foolishly or waste. خب spend به معنی هم پول خرج کردن بود، هم وقت صرف چیزی کردن. در واقع squander یعنی به طور احمقانه‌ای وقت یا پول رو خرج کردن یا صرف کردن، یا waste هدر دادن، تلف کردن. بریم سراغ مثال ها. Example A. Do not squander your money by buying what you cannot use. یعنی پولت رو هدر نده با خرید چیزهایی که نمیتونی ازشون استفاده کنی. Example B. Because Freddie squandered his time watching television, he could not catch up on his homework. به دلیل اینکه فردی وقتش رو صرف تلویزیون دیدن میکرد، نمیتونست به تکالیفش برسه. Catch up on homework. Catch up on یعنی به چیزی رسیدن، یعنی بتونیم یه کاری رو انجام بدیم. Example C. In his will, Mr. Larson warned his children not to squander their inheritance. کلمه will رو داریم اینجا. will به معنی وصیت‌نامه هست. فاعل جمله‌مون مستر لارسن. آقای لارسن در وصیت‌نامه‌اش به فرزندانش هشدار داد که ارثیه خود را هدر ندهند. inheritance به معنی ارثیه هست. Word number 5. Abroad.
abroad, abroad. As you see, the stress is on B sound, abroad, so it's on the second syllable. Means outside one's country, going around far and wide. خب کلمه abroad به معنی خارج از وطن هست. معنی فراگیر رو گسترده میده، far and wide، فراگیر گسترده. اما بیشترین کاربردی که داره تو جمله ها خیلی وقتا میبینیم abroad رو به معنی خارج از کشور. Example A. More people are going abroad for vacations. خیلی از افراد، خیلی از مردم برای تعطیلات میرن خارج، به خارج از کشور میروند. Example B. Is there any truth to the rumor abroad the school will be open all summer? خب در این جمله rumor به معنی شایعه است. یعنی آیا شایعه‌ای که در مورد باز بودن مدرسه در تمام تابستان پخش شده حقیقت دارد؟ خب در این جمله ما کلمه abroad رو به معنی پخش شدن و گسترده شدن و فراگیر شدن داریم معنی میکنیم. Example C. The news of the president's illness spread abroad. یعنی اخبار بیماری رئیس جمهور در همه جا پخش شد. Word number 6. Fugitive. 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 Fugitive is a noun. The stress is at the beginning, means a runaway. معنی fugitive فراری یا متواری هست. Example A. Paul was a fugitive from the slums abandoned by all his friends. یعنی پول پسری فراری از محله های پایین شهر بود. محله های زاغه‌نشین، کلمه اسلام به معنی پایین شهر و زاغه‌نشین هست که توسط تمام دوستانش طرد شده بود. دوستانش دیگه بهش توجهی نمی‌کردن. Abandoned. Example B. After escaping from prison, Tom led an unhappy life as a fugitive from the law. خب فاعل جملمون تام هست، پس ما میاریم اول جمله معنی میکنیم. یعنی تام پس از فرار از زندان به عنوان فراری از دست قانون، از چنگال قانون، زندگی غم‌انگیزی داشت. He led an unhappy life، یعنی منجر به یک زندگی غم‌انگیز و ناراحت شد. Example C. The fugitives from the unsuccessful revolution were captured. معنی جمله این هست فراری های انقلاب ناموفق اسیر شدند یا دستگیر شدند. Word number 7. Calamity. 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 The first A is pronounced as schwa. The stress is on the second syllable, on le sound. Calamity means a great misfortune or serious trouble. Calamity به معنی بدبختی بزرگ یا مشکل جدی، فاجعه به کار میره. Example A. Failure in one test should not be regarded as a calamity. Failure in one test should not be regarded as a calamity. خب failure یعنی شکست. شکست در یک آزمون، شکست در یک امتحان نباید به عنوان یک بدبختی بزرگ، به عنوان یک فاجعه تلقی شود. Example B. The death of her husband was a calamity that left Mrs. Marlowe numb. خب اینجا her به Mrs. مارلو برمیگرده. پس ما میتونیم خانم مارلو رو اول جمله ازش استفاده کنیم. یعنی مرگ شوهر خانم مارلو برای او فاجعه‌ای بود که او رو بهت زده کرد. مرگ شوهر خانم مارلو فاجعه‌ای بود که او رو بهت زده کرد. نام. Example C. What is more dismal than one calamity following upon the heels of another? یعنی چه چیز غم‌انگیزتر از این است؟ dismal رو قبلا داشتیم. چه چیز غم‌انگیزتر از این است که بدبختی یکی پس از دیگری برای کسی اتفاق بیفتد. خب اینجا اصطلاح رو داریم falling upon the heels of another. یعنی heel یعنی پاشنه، یعنی دنبال پای بعدی
حادثه بعدی اتفاق بیفته، اتفاق بعدی رخ بده، یکی پس از دیگری. one after another. Word number 8. pauper. pauper. pauper means a very poor person. فرد خیلی فقیر، بدبخت، بیچاره. Example A. The fire that destroyed his factory made Mr. Blumson a pauper. یعنی آتشی که کارخانه آقای بلومسون را سوزاند. حواستون باشه باز هم در این جمله ما his رو در بخش اول جمله داریم، اما این his به کی اشاره میکنه؟ به مستر بلومسون که در قسمت دوم جمله اومده. و بهتر هست ما زمانی که میخوایم جملهمون رو شروع کنیم اول اسم شخص رو بگیم، بیشترین اطلاعات رو بدیم و بعد در ادامه بیایم به اون رفرنس بدیم، برگردیم به اون اسم اشاره کنیم. برای همین جمله رو اینطور معنی میکنیم: آتشی که کارخانه آقای بلومسون رو نابود کرد، تخریب کرد یا از بین برد، او رو بدبخت کرد. Example B. The richest man is a pauper if he has no friends. خب rich به معنی پولدار، یعنی ثروتمندترین انسان زمانی که دوستی نداشته باشد فقیر است یا بیچاره است. Example C. Since he was once a pauper himself, Max is willing to help the needy whenever he can. خب since یعنی از اون جایی که به دلیل اینکه مکس، باز هم همون ساختار قبل رو اینجا داریم، ما مکس رو میایم اول معنی میکنیم. از اون جایی که مکس خودش زمانی فقیر بود، once رو زمانی معنی میکنیم. از اون جایی که مکس خودش زمانی فقیر بود مایل است whenever he can، هر زمان که بتواند، به نیازمندان کمک کند. دوستان دقت کنید، needy یعنی نیازمند. زمانی که ما جلوی یک صفت آرتیکل the رو به کار میبریم در واقع شکل جمع اون صفت استفاده میشه. the needy رو ما نیازمندان معنی میکنیم. خب بریم با هم سراغ کلمه نهم. Word number 9 is envy. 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 The stress is at the beginning. Means jealousy. The object of jealousy or to feel jealous. خب کلمه envy هم noun هست هم verb هست. As a noun it means jealousy or the object of jealousy. به عنوان اسم اگر به کار بره یعنی حسادت یا مایه حسادت، یعنی اون چیزی که باعث میشه بهش حسادت بشه. As a verb it means to feel jealous، احساس حسادت کردن. Example A. Marilyn's selection as prom queen made her the envy of every senior. خب معنی جمله یعنی انتخاب ماریلین به عنوان ملکه مهمانی آخر سال. پرام جشنی هست که در سال آخر دبیرستان برای بچه‌هایی که فارغ التحصیل میشن میگیرن و معمولاً توی این جشن یک دختری رو به عنوان کوین، به عنوان ملکه جشن انتخاب میکنن. خب اینجا میگه که انتخاب ماریلین به عنوان ملکه مهمانی آخر سال باعث حسادت تمام دانشجویان سال آخر شد. کلمه سینیر رو داریم. سینیر به دانشجویان سال آخر گفته میشه. Example B. My parents taught me not to envy anyone else's wealth. یعنی والدینم به من یاد دادند که به ثروت هیچ کس حسادت نکنم، هیچ کس دیگری حسادت نکنم. Example C. Our envy of Nora's skating ability is foolish because with practice all of us could do as well. خب یعنی حسادت ما به توانایی اسکیت بازی نورا احمقانه است. foolish به معنی احمقانه، زیرا با تمرین همه ما می توانیم به همان خوبی اسکیت بازی کنیم. خب این هم از مثال های کلمه نهم. بریم سراغ کلمه شماره 10. Word number 10. Collapse. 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 The first O is pronounced as schwa,
the stress is on L, on the second syllable. Collapse means a breakdown, to fall in, or break down, fail suddenly, fall together. خب collapse معنی مختلفی داره. این کلمه هم اسم هست و هم فعل هست. اگر اسم باشه به معنی فروپاشی، فرو ریختن، و به عنوان فعل هم همون فرو ریختن، خراب شدن، ناگهان ریختن، و معنی تا کردن و جمع کردن هم داره در بعضی جاها. Example A. A heavy flood caused the bridge to collapse. یعنی سیل سنگین باعث فرو ریختن پل شد، باعث ریختن یا ریزش پل شد. Example B. His failure in chemistry meant the collapse of Bob's summer plans. خب این ساختار توی این درس خیلی داره تکرار میشه، دیگه قشنگ فکر میکنم یاد بگیرید. اینجا his failure یعنی Bob's failure، پس ما میایم این رو اول جمله معنی میکنیم. مردود شدن باب در امتحان شیمی، کمیستری به معنی شیمی، درس شیمی. مردود شدن باب در امتحان شیمی به معنی به هم ریختن برنامه‌های تابستونیش بود، از هم پاشیدن برنامه‌های تابستونیش بود. Example C. Collapse the trays and store them in the closet. خب اینجا collapse به معنی جمع کردن میشه، یعنی سینی ها رو جمع کن و آنها رو در کمد نگه دار یا در کمد بگذار. Word number 11. Prosecute, that is the verb. Prosecute, prosecute, prosecute. The stress is at the beginning, means bring before a court, follow up, or carry on. خب prosecute به معنی به دادگاه احضار کردن هست، bring to court. و همچنین معنی پیگیری یا ادامه دادن هم میشه. carry on یعنی ادامه دادن، follow up یعنی پیگیری کردن. Example A. Drunken drivers should be prosecuted. خب یعنی راننده های مست باید تحت پیگرد قانونی قرار بگیرن. Example B. The district attorney refused to prosecute the case for lack of evidence. The district attorney دادستان بخش به دلیل نبودن مدارک از پیگیری پرونده امتناع کرد. refused یعنی پیگیری پرونده رو رد کرد چون مدارک کافی نداشت. Example C. The general prosecuted the war with vigor. یعنی ژنرال درس رو با قدرت ادامه داد. کلمه vigor رو قبلا در درس‌های گذشته خونده بودیم. The last word of today's lesson is bigamy. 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 The word is a noun, means having two wives or two husbands at the same time. خب bigamy موقعیت و وضعیتی که در تقریبا همه کشورها، حالا به جز ایران یا شاید کشور مسلمان، ممنوع هست به لحاظ قانونی. bigamy یعنی تعدد زوجات، یعنی چند همسری، یعنی در آن واحد شخص دو تا یا چند تا همسر داشته باشه. Example A. Some people look upon bigamy as double trouble. یعنی برخی افراد به دو همسری به عنوان مشکل مضاعف نگاه میکنند. Example B. Mr. Winkle, looking at his wife, thought bigamy was one crime he would never be guilty of. یعنی هنگامی که آقای وینکل به همسرش نگاه میکرد، در این فکر بود که دو همسری جرمی است که هرگز مرتکب نخواهد شد. crime به معنی جرم یا جنایت هست. guilty یعنی مجرم، یعنی اون هیچ وقت مجرم این جرم نخواهد بود. پس اینطور گفتیم که جرمی است که او هرگز به آن متهم نخواهد شد. And the last example of this word. Some religious groups are in favor of bigamy
even though it is against the law of the land. یعنی برخی از گروه‌های مذهبی، برخی از فرقه‌های مذهبی حامی یا طرفدار تعدد زوجات هستند. عبارت to be in favor of something به معنی حامی چیزی بودن، طرفدار چیزی بودن. برخی از فرقه‌های مذهبی حامی تعدد زوجات هستند حتی اگر برخلاف قوانین کشورشان باشد. در این مثال ما land رو به معنی سرزمین یا کشور معنی کردیم. خب این هم از 12 کلمه درس امروز. بریم با هم ببینیم که در بخش words in use این 12 کلمه به چه صورت به کار رفتن. The title of today's reading is Love and Marriage. The famous architect Melville Fenton grew tired of matrimony and devised a scheme to free himself of his spouse. He told her he had been engaged by an American company to design its new office building in Paris. Packing his baggage, he left his home and proceeded to cut all his ties with his former life. He changed his name, secured a new job, and quickly forgot his faithful wife. Not having any responsibilities, he began to squander his money and energy. He married another woman, believing he was safe from the law. But his first wife had grown suspicious and resentful. She learned from his employer that he had not gone abroad, that in fact he had left the firm altogether. With a little detective work, she soon discovered her husband's whereabouts. He had become a fugitive from justice, and one calamity after another overtook him. He lost his job, became a pauper, and was no longer the envy of his acquaintances. Then his second wife grew ill and died. After the collapse of his plans, there was only one logical step for Melville to take. He embraced his wife and asked for her forgiveness. Much to his relief, she decided not to prosecute him for bigamy. خب این آقای ملویل خیلی خوششانس بود که همسرش اونو بخشید و به زندگیش برگشت. این هم از متن امروزمون. مطابق همیشه در پایان درس یه تعدادی جمله دارید که باید اونها رو با استفاده از کلمات جدیدی که در درس امروز یاد گرفتید حل کنید و میتونید پاسخ اونها رو در ابتدای جلسه آینده ببینید. خب دوستای عزیزم به پایان درس 25 رسیدیم. امیدوارم که درس رو خوب یاد گرفته باشید. باز هم تاکید میکنم حتما متن ریدینگ رو بخونید، تمرین تکرار فراموش نشه، تمرین های درس رو حل کنید و پاسخ اونها رو میتونید در ابتدای جلسه آینده ببینید. لطفاً ما رو در شبکه‌های اجتماعی دیگه هم دنبال کنید. لایک و کامنت فراموش نشه. کانال ما رو به دوستاتون معرفی کنید. Till next session, take good care of you and goodbye.